دوستان من گفتگویی دارم با آقای رسول عباسی دبیرکل جبهه نجات ایران. به این گفتگو توجه کنید. برمیگردیم. آقای سلبی عزیز خیلی ممنونم که یک رو وقت تو به من قرض دادی. سپاسگزارم. همیهنان عزیز و گرامی، گفتگویی داریم با آقای رسول عباسی، مؤسس و دبیرکل نهضت نجات ملی ایران. با سلام و درود فراوان خدمت همیهنان عزیز و بینندگان برنامه خوب دوست عزیز و گرامی جناب عزیزان در تلویزیون مردم. آقای عباسی عزیز، کسانی که از صدای امریکا اخراج شده‌اند از جمله محسن سازگارا ادعا می‌کنند که این اخراج‌ها زیر سر کیهان شریعت مداری، وزارت اطلاعات و گروه نایاک بوده. شما تا چه حد این ادعای اخراج شدگان از صدای امریکا را به واقعیت نزدیک می‌بینید؟ و لزوما ما نمیتونیم بگیم که حالا مثلا اخراج این آقایون در واقع سمت سوی، حالا میشه اینجوری ارزیابی کرد که بر روی جناحی از در واقع جناحی سیاسی در امریکا قدرت گرفته و بر ترتیب دنبال لابی یه بخشی، حالا شاید میخوام با رژیم به واقع به تفاهمی برسم، ولی شرایط سیاسی امروز چنین حکایتی رو نداره که ما بگیم که لابی نایاک انقدر قدرت پیدا کرده در شرایطی که این همه رژیم زیر ضرب امریکا ادعاهایی رو کرده در خصوص این طرح ترور سفیر عربستان در امریکا واشنگتن. من فکر نمی‌کنم در شرایط امروز نایاک چنان قدرتی لابی رو داشته باشه که بخواد مثلا صدای امریکا رو تحت تاثیر قرار بده برای اینکه بخواد مثلا این سمت سوی بگیره به اون سمت. بعد آقای سازگار که در انداز نبوده، حالا بعد از شرایط 88 یه چنین فضایی رو پیدا کرد. آقای سازگارا بر نوع دوستی عزیز، هموطنی گرامی به هر جهت، بنا به اون شرایطی که پیش اومده از رژیم کنده شده، ولی واقع امر اینه که ایشون سابقا با نهضت آزادی بوده، مقطع جوانی با خمینی رفته ایران، بنیانگذار سپاه پاسدارانه در دولت میرحسین موسوی بوده، بعد در انتخابات دوم شوراهای شهر تهران نامزد بخشی از این اصلاح طلبان بوده برای شهرداری و به هر جهت سیر تحول یا به درکی رسیدن که تحولات در ایران به سمت سوی مردم سالاری است و آخر عاقبتی برای این رژیم نیست. همراه مردم شدن و به المراد به اصطلاح استقبال میکنیم. جناب عباسی عزیز، شما تغییراتی که در صدای امریکا انجام پذیرفته اگه در نظر بگیرید، یا سوالو بذارید یه طوری دیگه مطرح کنم، اساساً صدای امریکا آیا توانسته صدای مخالفین جمهوری اسلامی، صدای آزادی خواهان رو پوشش بده، یا میتواند چنین کاری رو انجام بده، یا اصلا صدای امریکا نمیتونه چنین رسالتی رو داشته باشه که صدای آزادی خواهان و فعالین سیاسی و فعالین حقوق بشر رو پوشش بده و همین تریبون ها رو در اختیار اصلاح طلبان و سازگارها و اکبرجنجی ها قرار میده؟ صدای امریکا میخواد چی کار کنه و به چه سمتی پیش میره؟ ببینید، صدای امریکا خب همونجور که عرض شد در پی اهداف و برنامه ها و منافع کشور امریکاست. درست هم همینه و اونها در واقع یه سیاست هایی رو برای خودشون تعریف کردن. این رئیس جدید صدای امریکا هم که از وزارت خارجه مستقیم اومده، حالا در واقع میگن سابقه دیپلماسی عمومی داره، حالا در حد رسانه ها چه حد شناخت و آشنایی داره من بی خبرم، ولی خب از اون جهت که با ایرانیا در دبی ارتباط داشته، شاید
بالاخره حائز شرایط و صلاحیت بنا به اون تعاریفی که امریکایی‌ها دارن، وزارت خارجه دارن، بالاخره به این رسانه چیز کردن، مدیریت این رسانه رو در اختیار ایشون قرار دادن. و سابق بر این که میگفتن ایشون اونجوری که آقای مهاجرانی میگفتش که ایشون کانسرواتیو یا نیو کانسرواتیو، نمیدونم محافظه کار فلانه، که در واقع به جناح تندروی امریکا در واقع گرایش داره، مشاور به اصطلاح ارتش امریکا بوده یا حالا مثلا چی بود، به ستاد مشترک ارتش و فلان. خب اینا یه مقدار تعاریف و در واقع یک این سمت سوی حرکت صدای امریکا رو مشخص میکنه. ولی این که ما انتظار داشته باشیم که این رسانه در خدمت آزادی خواهان باشه، من نمیدونم. بر جهت امریکا مدعیه که از آزادی بیان و مدافع حقوق بشره و به دنبال در واقع حمایت از جریان‌های سیاسی و آزادی خواهه. ولی طی چند سالی که حالا من 10 سالی که از ایران بیرون هستم، چنین چیزی زیاد معلوم و تعریف شده نبوده. یعنی یک سری افراد خاصی رو در واقع اینا به توجه بهشون دارن و حالا به چه مبنا و به چه تعریفی اینا رو بزرگ میکنن، در واقع تصویری میکنن و تحمیل میکنن به فضای رسانه‌ای ایران یا فضای در واقع عطشان تحول طلب و تحول خواه جامعه ایرانی. یه سری افراد رو به عنوان کارشناس، به عنوان تو هر اموری هم شما حساب بکنید، مسائل اقتصادی میشه یه شخص به خصوصی رو میارن، مسئله سیاسی میشه، مسئله دانشجویی میشه، مسئله یک تحلیلی میشه به عنوان کارشناس. در واقع یک سیاست به خصوصی رو دارن که من فکر نمی کنم همسو با منافع ملی آینده کشور ما باشه. هر کشوری هم منافع خودش رو تعریف از منافع خودش رو داره، برای خودشون هم محترمه. آقای عباسی عزیز، ببینید واقعیت اینه که صدای امریکا چه دلمون بخواهد چه دلمون نخواهد تأثیر بسزایی در درون ایران داره و من تصور میکنم که نمیتوانیم بی تفاوت باشیم به آنچه که در صدای امریکا میگذرد. حتی این صدا را میتوانند در زندانهای جمهوری اسلامی با رادیوهای کوچک بشنوند. یعنی تأثیری که صدای امریکا در تحولات داخل ایران و شکلگیری افکار عمومی داره بی نهایت بسیار بسیار مؤثره. به همین خاطر نمیتوانیم با وجود این که شما به درستی گفتید که صدای امریکا منافع ما را نمیتونه تامین کنه، ولی نمیتوانیم در این حال بی تفاوت هم باشیم در قبال آنچه که در این رسانه پرقدرت میگذرد. بعد شما کاملا درست میفرمایید. من در تایید سخنان شما و نظرات شما عنوان بکنم که بله، به عنوان اطلاع رسانی و به عنوان این که قصدشون این هم که بودجه صرف میکنن برای همین در واقع شکل دادن به افکار عمومیه. همون چیزی که رژیم ادعا داره جنگ روانی، خب بالاخره یه جنگ روانیه یا جنگ نرمه، این توش بحثی نیست. ولی اینکه تا چه حد موفق باشن این مسئله است. همین بحث این اخراج‌هایی که اخیراً بوده، خب بنا به تأکید خود این عزیزان، این دوستان میگن که برنامهشون پرقدرت بوده، پربیننده بوده، رینکینگ بالایی رو داشته و علالقاعده یک رسانه بایستی حفظ میکرده، بایستی برنامه رو گسترش میداده، بایستی برنامه رو بیشتر بهش توجه میکرده، چرا که مخاطب داشته. اصلا هدف اصلی تارگت و گول یک رسانه اینه که مخاطب بیشتری رو داشته باشه. از چرا این چیز نشده؟ طبیعتاً احتمالاً من به باورم اینه که بازخورد منفی داشته، قضاوتی میکنه. ایشون برنامه صدای امریکا رو به یک تریبون حزبی و سیاسی تبدیل کرده بودن و این در دراز مدت
در علیه منافع امریکا کار میکرد. دقت میکنید به عنوان جریان‌های سیاسی دیگه آینده کشور، مردم ایران نمیپذیرن اینو. شما بگید میگن چلبی سازی، خب الان چلبی کجاست؟ دقت میفرمایید امریکا که از عراق خارج بشه، عراق میفته دست نیروهای ملی، نیروهای میهن پرست. هیچ ملتی، هیچ سیاستمدار شریف و آزادیخواهی اجازه نمیده که بیگانه سیاست‌ها و منافع خودشو بر مقدرات اون ملت تحمیل کنه و اون کشور رو بازیچه قرار بده. بسیار ممنونم جناب عباسی گرامی که در این دعوت منو پذیرفتید و در این برنامه شرکت داشتید. در پایان 1 دقیقه فرصت دارید اگر حرف و حدیث ناگفته که بسیاره 1 دقیقه فرصت دارید، این شما و این بینندگان تلویزیون مردم. خواهش میکنم، شما لطف دارید. من از این فرصت استفاده میکنم ضمن درود بیپایان به مردم شریف میهنمون و بینندگان برنامه خوب دوست عزیزمون جناب عزیزان به این نکته تاکید میکنم که سحر نزدیک است و این تنها بر عهده این ملت غیور و سلحشور آزادی خواهه، یعنی مقدرات و تعیین سرنوشت به دست خود ملت ماست، به دست خود جوانان هست و بیش از آن که ما سرنوشت و آینده خودمون رو بدیم که در واقع متوهمان است در جناح‌های مختلف رژیم رقم بزنن و آینده ما رو بدن به دست خارجی ها و بیگانگان که اونها در واقع نقش ایفا کنن، بهتر استش که با هزینه کمتر آینده میهنمون رو در سمت سوی آزادی، دموکراسی، حقوق بشر خودمون رقم بزنیم. به یک نکته دیگه خواهشم از بینندگان در واقع برنامه خوب دوست عزیزمون عزیزان این هستش که من دوست بسیار خوب و نجیبمون عزیزان رو خیلی وقت میشناسم، از مقطعی که تو ترکیه بودن درد کشیدن و رو پای خودشون این برنامه خوب و در واقع تدارک میبینن، با همت و عزم فردی و شخصی خود از دوستان و بینندگان در امریکا و اقصانقاط دنیا که این برنامه رو میبینن، حالا لایو یا اینترنتی، شبکه‌ای، هر گونه، خواهشم اینه که این برنامه این دوست عزیزمون رو ساپورت کنن، حمایت کنن که بتونه به برنامه رسانه‌ای خودش به عنوان که ژورنالیسم و فعال حقوق بشر و فعال سیاسی دردمند بتونه برنامه خودش رو سرپا نگه داره و بتونه گسترش بده. ما به روزنامه‌نگاران مستقل و دردمند و شریف و میهندوست نیاز داریم. تنها خواهشم اینه که عزیزان رو یاری رسانند. سپاسگزارم، خیلی ممنون. شبتون بخیر در کانادا. خیلی ممنون که در برنامه شرکت کردید. شب خوب و خوشی داشته باشید. قربان.